تو برنامه کیس ما هر قسمت یک کیس میاریم و شما به ما میگید که از نظرتون کیس مناسبی هست یا نه. کیس این قسمتمون سلام، ویدام، 24 سالمه، شغلم مدرس زبان انگلیسی هستم، اصالتا هم ترکم. کیس مناسب هست؟ کیس مناسبی هست. چرا سینگلی؟ الان شروع کردی؟ بله. عالیه، محشره. چون که کیس مناسبشو پیدا نکردم. کیس مناسب به نظرت هست یا نیست؟ هست. تو پیدا نکردی. آره. اون باید پیدا کنه یا تو پیدا باید کنه دیگه، نه که من بگم. هنوز پس کیس مناسب تو رو پیدا نکرد. فکر می‌کنی خود کیس مناسبی هستی؟ آره. آره، به نظر میاد که هست. به نظر که میاد. اطرافیان میگن یا خودت فکر می‌کنی؟ خودم فکر می‌کنم. خودت فکر کسی می‌کنی. بهم نگفت اصلا. به نسبت چیزی که می‌بینی، فکر می‌کنی کیس مناسبی. آره. بعد اونی که فکر می‌کنی کیس مناسبه، فکر می‌کنی چه جوریه؟ اول ظاهرش بده. ببین، ظاهر اونقدر حالا چیز نیست. بذار اول اینجوری بگم که باید شخصیتش بالغ باشه به نظرم. یعنی شخصیت بالغ، بزرگ شده، فهمیده، منطقی و احساسی همزمان. خب ظاهرش رو بگو اول. آخه ظاهر اونقدر مثلا هیچ اهمیتی بر نداره ظاهر. ببین، نه اینکه اهمیت نداشته باشه، داره. خب مثلا کی از یه آدم خوش تیپ، خوش هیکل بدش بیاد؟ همه آدما زیبایی رو دوست دارن. ولی یه مسئله‌ای که وجود داره اینه که اون شخصیته، مثلا تو ممکنه مثلا یکی بگه بور دوست دارم، یکی بگه مشکی دوست دارم، ولی یه شخصیت خیلی خوبی باشه مثلا بور باشه، ممکنه آدم دوست داشته باشه. یه شخصیتی باشه مثلا مشکی باشه ولی مثلا خیلی آدم خوبه، مثلا با حرفتو قبول دارم باشه. ولی خب شما دخترها اصولاً به پسرایی که میان نزدیک میخوان حالا باهاتون ارتباط بگیرن، اگر با ظاهرش حال نکنید راه نمیدید که طرف خود بیاد شخصیتشو بهتون نشون بده. خب ببین، آخه راجع به چی داریم حرف می‌زنیم؟ یکی از که توی خیابون بیاد باهاش آشنا بشه، یکی دیگه خوشش اومده میخواد بیاد ارتباط بگیره، خب ولی مثلا تایپت اون مدل پسر نیست، ولی خب شاید همون شخصیت رو داشته باشه. خب ببین، شروع صحبت کردنش از اون مشخص میشه دیگه. چه شخصیتی داره. میاد با احترام میاد جلو، بهت میگه مثلا میتونم شماره‌تون رو داشته باشم یا من از شما خوشم اومده، برفرض. آدم با این آدم حال میکنه، خوشش میاد. ولی یکی بیاد با تیکه و کنایه و یا حالت اینجوری بیاد، میفهمی شخصیتش چیه دیگه. آره، متوجه میشه. خب پس شخصیت برات مهمتر از ظاهره؟ آره، خیلی مهمتره. خیلی مهمتره. کسی که همیشه تو رویاهات تو بچگی مثلا فکر میکردی شاید باهاش ازدواج کنی، من اصلا این فکر نمی‌کردم. مشکی ولی مشکی، ولی باز شخصیت برام اولویت. بله. اگه رو کسی از این جمله کراش خیلی بدم میاد ولی خیلی دوست دارن دیگه، الان خیلی همین بچهای تینیج و اینا دوست دارن دیگه، اگه رو کسی کراش بزنی چجوری بهش میفهمونی روش کراش زدی؟ من اکثرا این کار نمی‌کنم. آخه دلیه دیگه، مگه دست خودته؟ خب نکردم تا حالا این کار. خب مثلا یکی رو دیدی خیلی خوشت اومده، هیچ اقدامی نمی‌کنی؟ اگه ببینم خودش نگاه بکنه، یعنی خودش هم یک نظری داره، خب منم نگاش میکنم. اگه نه که هیچی. با نگاه همینجوری قلابو میندازی که اگه اومد جلو با شخصیت صحبت کرد. آفرین دقیقاً. آره که اوکی. شخصیت خیلی مهمه. خیلی قطعاً مهمه. بعد تو اینستاگرام مدل جواب دادنت با پسرا فرق میکنه. یعنی مثلا با یه پسر حال میکنی، جوابو مدل دیگه بهش میدی، با یه پسر حال نمیکنی، امکان داره اصلا پیامشو باز نکنی. آره. امکانش داره متفاوت. چقدر روکی هر کی میاد اینجا میگه نه بابا. نه، امکانش داره متفاوت بشه، ولی به اون کسی هم که حال نمیکنه بی احترامی نمیکنم. جفت جوابا با احترام، فقط با یکیش از صحبتو بیشتر ادامه بدم، با یکی نه. بیشتر ادامه بدی. چجوری بیشتر ادامه میدی؟ آخه چجوری بگم؟ بعد مثلا موضوعش باشه، چیزی باشه که بگم. ممکنه خودم یه سوال مثلا ازش بپرسم، یه موضوعی اومده مطرح کرده، از من یه سوالی پرسیده، خب منم جوابشو بدم و خودم هم ازش همون سوالو بپرسم. مثلا اینجوری ادامه میدی تا ادامه پیدا کنه. باریکلا. بعد تو رابطه بیشتر مراقب خودتی یا طرف مقابله؟ ببین، به نظرم تا زمانی که مراقب خودم نباشم که نمیتونم مراقب طرفم باشم. اول باید برای خودم ارزش بذارم، مراقب خودم باشم که بتونم مراقب طرفم هم باشم دیگه. آره دیگه، قطعا همینه. ولی خب تا الان تا حالا شده که بیشتر مراقب طرفت باشی و اصلا خودتو فراموش کرده باشی؟ نه. نبوده؟ چقدر خوبه اینجوری. کمتر لطمه میخوری فکر کنم. خیلی بهتره به نظرم. خیلی بهتره. آره. فکر کنی الان آمادگی تو رابطه رفتن رو داری؟
آره. داری؟ داره خودش گفتا. آقا پسرمون رو بیارید تو. پسرمون کیه؟ الان میاد تو متوجه میشی. بسکل کردی؟ من استرس نمیگیرم. استرس نمیگیری. من کنجکاو میشم. پسر کیه؟ کیه کدوم پسر میخواد بیا؟ ابوطالب می‌خواد بیاد. وای نه تو رو خدا. خب پس الان آماده گرفتن تو رابطه رو داری. اگه یه نفر ازت خوشش بیاد چه چیزی رو بر راجع به تو بدونه؟ الان فکر کنی که داره برنامه رو نگاه میکنه، حال کرده با تا الان. چه چیزی رو بر راجع به بدونه؟ ببین میتونه اینو بدونه که شاید لوس باشم به گفته اطرافیان، ولی خب از نظر خودم نه. ولی خب شاید یه خورده لوسی. خب اون لوس که طبیعیه، دخترها اصولا خب یه ذره لوس یکم حساس بودنه دیگه. شاید یه ذره بیش از حده که اطرافیانت هم میگن. آره شاید نمیدونم. دوستش اینجاست خیلی لوسه. میگه خیلی لوسه. خب این لوس بازی تو چیه دقیقاً؟ ببین کلا شاید حالت اینطوری بگم خیلی نازی طور بزرگ شدم، شاید به خاطر اینه. یعنی مثلا اینکه بگی بالا چشت ابروی ناراحت میشی؟ نه اینکه ناراحت بشم، این تو اون لحظه اصلا آدمی نیستم که بخوام مثلا برخورد کنم فلان، نه مثلا با احترام مثلا میگم، ولی خب نظرت برام مهم نیست دیگه. ناراحت بشی چیکار میکنی؟ مثلا تو رابطه مثلا حالا با کسی که حالا باش دوست بودی اوج عصبانیت چیکار میکنی؟ ببین اکثرا نشون نمیدم. نشون نمیدی. یعنی مشخص نمیشه چه ناراحتی؟ ببین آخه باید طرف چی کار بکنه که من ناراحت بشم. اونجوری آدمی نیستم که سر هر چیز کوچیکی ناراحت بشم. حالا یه اتفاق مهمی از نظرت افتاده که ناراحت شدی، خب اونم اوج عصبانیت چیه؟ آخه چی مثلا بگو که طرف چی کار کرده باشه من پیچوندتت. حالا ولی نه اینکه خیانت کنه، ولی مثلا به دروغ گفته رفته یه حرکتی زده. من چجوری فهمیده باشم؟ خودم فهمیده باشم؟ آره. طی اف بی آی بازی. آره. ببین کار خاصی نمی کنم، فقط شاید بهش بگم که با یه سری تیکه ها بندازم که بهش بفهمونم که من فهمیدم. فهمیدی. آره. ولی اگه تکرار کنه تموم میکنم، شاید اصلا حتی مطرحش هم نکنم. اینا نیستی که مثلا تک کلمه جواب بدی شبخه و یه سری دخترها میزنن شبخه و نه شبخه. ببین اکثر سعی میکنم خیلی منطقی راجع به موضوعی که حالا اذیتم کنه، حالا فقط پیچش و اینا رو نمیگم، صحبت کنم. ولی اگه ببینم با صحبت حل نمیشه اون آدمو میذارم کنار. طبیعیه. چون همون که بهت گفتم میگم ارزشی که برای خودت قائلی خیلی مهم‌تره. قطعاً. آخرین باری که یه نفر دلتو برد کی بود؟ ببین میدونی شاید مثلا بوده یکی که خوشم بیاد ازش، نه اینکه دلمو ببره خب، ولی یه رفتاری کرده که دیدم مناسب من نیست. اون نبوده که فکر می‌کرد. اصولا آدم‌ها از دور قشنگ‌ترن. آره. یه موقع نزدیک میشینی ای بابا این زهرمار چی بود من فکر می‌کردم. مثلا این برمیگره به اون شخصیت ها. تو مثلا ممکنه ظاهر طرفو ببینی خوشت بیاد ولی خب ببینی اصلا اون نیست که فکر می‌کنی. بعد تایپ سنیت مثلا پسر کوچیک‌تر از خودت باشه، مثلا برای ازدواجی دوستی اینا مشکل نداری؟ ببین کوچیک‌تر نهایتاً دیگه 2 سال 1 سال، ولی چیزی که خودم بپسندم اینه که بزرگتر از خودم باشه. چند سال مثلا؟ همون دیگه 2-3 سال بگیر به بالا که نه اینکه دیگه مهمه این چیز واسه دخترا. حالا من این سوالا رو ازتون میپرسم که بدونم اصلا مهمه واسهتون همچین چیزی. مثلا یکی اگه بیاد خواستگاریت 15 سال ازت بزرگتر باشه تو مشکل داری؟ یعنی هزاری هم خوش رفتار و بیبی فیس و بال باشه مشکل داری؟ آره واقعا. چون منظرم تفاوت نسل‌های فرهنگی اصلا نوع بزرگ شدن خیلی مهمه. آره متفاوته. فکر کن مثلا من کسی ام که توی کافه نشستیم ازت خوشم اومده خب، ولی تو خوشت نیومده، میخوام چه جوری رفتار میکنی؟ اوکی. میخوای بیای جلو بگی؟ نه من نشستم تو هم نشستی داری صحبتتون میکنی، منم اینجوری نشستم مثلا من نگاه میکنم خوشم اومده، تو کارتو کن مثلا مشغول کارتی مثلا تو گوشی. آره ولی تو خوشت نیومده. بعد یه سوال، این درسته که میگن مثلا شما دخترها رو میبینید دختر اصلا نگات نمیکنه اون قبلتر تو رو دیده؟ امکانش هست. خب بستگی داره چه خوب باشی دیگه. خب حالا کارتو کن. اوکی. من خوشم نیومده. تو خوشت نیومده. اوکی. این مثلا گوشیه ها.
بابا یه نگاه کن لعنت. بعد دیگه داری میگه خوشم خوشت نیومده اصلا. خب قبلش پس منو دیدی که خوشت نیومده اوکی دیگه. آره. حتما دیدم، من اومدم وارد شدم یه نگاهی کردم. حالا مثلا یه فکر کن ندیدی، یه نگاه کن حداقل ببینم چجوری خوشت نمیاد. باش. آره. از صورتم معلوم نمیشه که آخر. حالا میخوام ببینم دیگه. اوکی. اصلا انگار ندید، انگار هیچ اینجا نبود. آقا داری میگی خوشت نمیاد. آن میدونم آره خب خیلی دیگه، جالبه برام. نگاه می‌کنم. سری رد میشه دیگه، انگار هیچ که ندیدی. آفرین چه باحال، چه باحال. حالا اگه خوشت اومد باشه چجوری رفتار میکنی؟ خوشم اومد. آره. هر چقدر نگاه کنی نگاه می‌کنم. حالا مثلا رفتار کن. اوکی باز تو گوشیم همچنان، چون اکثرا تو گوشیم. خیلی بیشتر نگاه میکنی بیشتر هم خیره میشی. اگه توی کافه ای حالا دست بر غذا قرار گرفتید باهاش، دیدید هی داره نگاه میکنه، بدونید که اونم مشخص نمی‌کنم، ممکنه یه چیز ضایعی باشه بهش نگاه کنم یا بده رفیقم آها. شیر کنم. اون اسکوله رو واقعا معلوم نمیکنه. آره. چی باید؟ شده یکی مثلا همه چی تموم باشه اومده باشه سمت تو اینا، شخصیتشو دیدی خوشت اومده اینا، ولی باز ردش کرده باشی؟ ببین حتما یه چی دیدم که حال نکردم یه که ایرادی رد داشته، کردم. شاید مثلا خودت شرایط تو رابطه رفتن آره نداشتی. آفرین دقیقاً. آره. آره. خیلی پس اکثرا پیش این میاد. اتفاق افتاده. پس آره خودت شرایط تو رابطه رفتن نداشتی، یعنی با کسی تو رابطه بودی که یهو یکیو دیدی ببین میبینی که اصلا رو مود این که تو رابطه بخوام برم و اینا نیستی، نبودم. میگی ولش کن. آره. میگی کلا اصلا درگیر کار و زندگی و خانواده و اینا خودم بودم. شده سر یه نفر با رفیقت دعوا کنی؟ پسر؟ آره. اصلا اصلا دختری بوده مثلا رفیقت باشه باهات این کارو کرده باشه؟ دعوا نه. دعوا نه یعنی یه چیزی بوده. دعوا نه، ولی خب دوستی داشتم که مثلا برفرض حالا من با طرف کات کردم رفته با طرف سری. این سریع یعنی چند وقت؟ سری دیگه. حالا سریع چجوری مثلا سرعت؟ این 2 روز 3 روز یه ماه تو؟ یادم نیست ولی سری فقط میدونم که یه ماه نشده. بعد رفیق صمیمی تو؟ آره دیگه. خب رفیقت هم از اون خوشش میومدن قبلش؟ نمیدونم از ایناش خبر ندارم. بعد میرفتی بیرون با همون پارتنرت، این رفیقت هم میبردی با خودت؟ نه. اصلا دیده بودتش با تو؟ آره دیده بودن هم دیگه رو، ولی خب از دور. و الان با همن هنوز؟ نه. رفته با اون یکی رفیقت. یه پسر افتاده تو رفیقاتون با همه داره دوست میشه. این خیلی بده دیگه. آره. عجب گرگی هستی تو اگه داری برنامه رو نگاه میکنی. حالا شده رابطه یا کسی پنهون کنی از دوستت مثلا؟ آره. چرا؟ ببین من کلا اینطوریم که نمیگم تا زمانی که اون رابطه ببینم یه دوامی داشته باشه، من با طرف به این نتیجه‌ای برسم. اینجوری نیستم که مثلا تا 2 هفته یه هفته اول سری برم به رفیقم بگم من با فلانی مثلا رلم. چون تایمش مثلا کوتاه بوده نگفتی؟ آره. دلیل دیگه ای نبوده که مثلا رابطه رو پنهون دلیلم کنی؟ اینه دیگه با طرف ببینم که مناسب هم هستیم، من باش مثلا باش به حالا شده نتیجه‌ای بک میرسم. بزنی به کسی باز به رفیقات نگی؟ گفتی؟ اصلا تا حالا بک نزد. تا حالا بک نزدی؟ من با دوست دخترم کات کردم خب، و اینکه میخوام دوباره باش برگردم به رابطه. تو اگه جای من باشی چه پیامی بهش میدی؟ کات از طرف تو بوده یا اون؟ براش اینجوری می نویسم که سلام چطوری، میتونیم با هم صحبت کنیم؟ همین؟ آره. حالا اگه اومد باهات صحبت کرد، تمایل به صحبت نشون داد، خب میفهم که اوکی بوده. اگه نداد که میفهم اوکی نیست هیچی دیگه. آره هیچی. باز به اون صحبتتونم برمیگرده که اونجا چی بگی. چجوری اونجا چی بگی و چی گذشته که کات شده. آفرین. آره. کسی بهت گفته بود شبیه سرنتپیتی؟ نه. تو اولین نفری هستی که میگی. خیلی باحال بود که سرندپیتی بود یا سرندپیتی بود؟ فکرم
سرندیپیتی بود. سرندیپیتی؟ آره فکر کنم. آره یه شباهتی من دیدم یه لحظه گفتم. واقعا. چرا نه بیادبی نکردم و باحال بود، شخصیت باحالی بود. مثلا منم با اون شبیه چشاش. من شبیه زرافه‌ام مثلا. چی شبیه زرافه؟ مشکلی نداره که. چجوری باید توجهتو جلب کرد؟ مثلا فکر کن توی دوره همی 7 10 تا پسر هستن، شما 7 10 تا دخترین، حالا یه مهمونیه. یه پسر چیکار باید کنه توجه تو رو جلب کنه؟ ببین برمیگرده به همون شخصیتش. خب اون مدل با شخصیت رفتار کردنش، این که مثلا با همه دخترای حرف نزنه، نگه، بخنده، تو جمع دخترونه نره بشینه، تو فاز پسرونه و خاله مردونه نشه. خودشون آره. باشه. آره اینا منو جذب می‌کنه. اینا تو رو جذب کنه. اگه همشون همینجوری باشن چی؟ سخت دیگه میشه. سخت شده دیگه سخت میشه. ولی نه واقعا خب یه نفر هست که انرژیش با تو میخونه. مثلا میبینی مثلا حتی تو اون جمعی که هستی خب یه شناختی به هم دیگه دارین دیگه، میبینی مثلا علاقه‌مندیاش بهت نزدیکه. اینطوری. بعد تا حالا شده مثلا 2 تا پسر 2 تا رفیق سر تو با هم دیگه بحثشون بشه؟ تا جایی که اطلاع دارم خیلی. تا جایی که اطلاع داری خیلی، ولی شاید شده باشه. چون این اتفاق بین پسرام میفته ها، من دیدم به چشم. بله بله. حالا یه سوال میپرسم واقعا منطقی، جدی جواب بده. بین پول و عشق واقعی کدوم انتخاب میکنی؟ ببین عشقی که همراه با عرضه باشه. عشقی همراه با عرضه باشه، یعنی مثلا پسر با عرضه و با جنمی باشه و حالا عشقی هم بینتون باشه. ترجیح میدی به کلی پول؟ آره واقعا. بچه ما برای پشت دخترمون یه گلدون داشتیم گذاشتیم، ولی برای پشت من چون چیزی نداشتیم از آقا شهرام گل استفاده کردیم. چرا آخه واقعا قبل برنامه به مامانی زنگ زد گفت مامان یه نقشه اصلی گرفتم. خلاصه که اگر دیدید اینجا نشسته این مسخره بازی نیست، ما چیزی نداشتیم. خب آها همین الان وقت حمایت کردنه. همین که داشتی میخندیدی الان، اگه داشتی میخندیدی یه لایک هم کن برنامه رو. اگه داشتی میخندیدی سابسکرایب چی؟ سابسکرایب. آفرین باریکلا. گرونترین کادویی که برات گرفتن چی بوده؟ گرونترینش یه عطر اورجینال بوده. چقدر مثلا ارزشش بوده؟ نمیدونم، شاید 10-12 تومن. بعد گرونترین کادویی که گرفتی برای پارتنرت چی بوده؟ یه ساعت. یه ساعت؟ چه ساعتی؟ نه یعنی گرون بوده؟ نه خیلی گرون نه، درد 3-4 تومن. درد 3-4 تومن بوده. خب برات مهمه؟ نه خیلی. کادویی که طرف میده، ارزشش، قیمتش؟ ببین بستگی به اون عمق رابطه‌م با طرف داره دیگه. اگه اوایلش باشه نه انتظار اونجوری ندارم، ولی اگه طولانی باشه بعد مثلا طی سال‌های عمق عمیقی داشته باشه چرا، در این صورت برات مهم میشه. خب بعد آخه خیلی بعد نه اینکه بخوام قیمتی بگم مهمه، نه ارزشش مهمه، اون چیزی که من دوست دارم باشه. آها یعنی فهمیده باشه تو چی لازم داری اونو برات بگیره. چی دوست داری. هی تا حالا کسی رو پیچوندی؟ منظورت پارتنرمه؟ نه نشده تا حالا پیچوندن بحث اصلا خیانت کردن اینا نیستا. این که مثلا پیچونده باشی طرف خیلی گیر باشه تو مخت باشه، مثلا میخوای با دوستات بری بیرون بخوای بپیچونیش، الکی بگی نه اونجا نیست. خیلی رو راست میگم کجا بهش میگی دارم کجا میرم چیکار. بعد من خیلی این رابطه ها رو نزدیکم دیدم. تو دوست داری که پسر 24 بهت بگه کجا دارم میرم چیکار دارم میکنم؟ نه اینکه 24 بگه، ولی تا یه حدی تیتر خبرها رو بگه. آره در حدی که مثلا بگه مثلا دارم میرم فلان جا مثلا اولش بگه امروز یه باشگاه میرم، یه آرایشگاه میرم، یه زایشگاه میرم، اینا رو بگه به دیگه. تو طول آخه من رفیق دارم خدا شاهده واو به واو به قرآن یه سری لایو لوکیشن هم میخوام. اون رابطه ها فکر کنم 2-3 ماه هست دیگه. این اعتماد نداری طرف لایو لوکیشن بخواد برات بفرسته. لایو لوکیشن وای از سمت خودم دخترا رو میگم
دختره به پسر میگه لایو آره. لوکیشن بده دیگه. خب یعنی میگم اینقدر یعنی اعتماد تو اون رابطه نیست که. رابطه‌های صمیمی. سمی. ببین بین رابطه خیلی دخترها رابطه پرشور رو که خیلی دوست دارن، هیجان انگیز، پر از سورپرایز، خیلی خفن، رویایی. اگه بدونی این رابطه‌ای که الان گفتم 3 ماه هست، کلا عمرش 3 ماه است، تو میدونی اون پسر کلا 3 ماه باش، 3 ماه بیشتر باش نمیتونی تو رابطه باشی، و یه رابطه‌ای که 5 ساله است ولی یه رابطه معمولیه باحاله، حالا میره جلو دیگه، تو کدوم انتخاب می‌کنی؟ اون 5 ساله آرامش داره. آرامش داره 5 ساله. ولی اصلا کارهای هیجان انگیز توش اتفاق نمیفته. اشکال نداره. من خودم چقدر هیجان جالب. انگیزیم، بهش هیجان میدم. چقدر جالبه واسه خود من که این همه مهمون اومده اینجا نشسته، مهمون با شخصیت مثل شما، که هر کدوم یه جوابی میدن. خیلی برام جالبه. مثلا یکی میاد میگه نه قطعاً 3 ماهه، یکی میاد میگه آره، یکی میاد میگه قطعاً پسر و دخترم نداره ها. خیلی برام جالبه چقدر تفاوت. تا حالا شکست عشقی خوردی؟ نخوردی؟ نه. وقتی کسی دلتو نبرده شکست عشقی هم نخوردی دیگه. اگه یکی از تا حالا شده مثلا رابطه لانگ دیستنس داشته باشی؟ نه نشده. یه شهر دیگه، جای دیگه، یه کشور دیگه نبوده. اگه یه قانون واسه رابطه بخوای بذاری چه قانونی میذاری؟ مهمترین چیز برات در چیه؟ هر شرایطی حقیقت رو بگیم. در هر شرایطی حقیقت رو بگیم. حتی اگه به ضررمون. خب به ضررتون که خب شاید تموم میشه اون رابطه. اشکالی نداره، به نظرم اون حقیقت با حقیقت گفتنه تموم بشه خیلی با بهتره از ارزش اینه با داره. دروغ ادامه پیدا کنه. جملات سنگینی داره میگه. فکر کن این دوربینه ورژن 16 سالگیته. چه توصیه بهش میکنی راجع به عشق و عاشقی و رابطه و دوستی و ازدواج؟ راجع به عشق و عاشقی همین مسیر رو ادامه بده. مسیر درستی خوب داری میری به تا همینو برو. اوکی بودی تا الان، مشکلی پیش نیومده برات. خدا رو شکر. تا حالا کسی بهت گفته زیادی خوبی؟ آره؟ کی بوده؟ ببین هم به شوخی و مسخرگیش گفتن. احتمالاً به شوخی و مسخرگی گفتن. همین که واقعا آره گفتن پسر بوده گفته؟ آره دیگه، بعضی اوقات هم حالت تیکه تور. نه اون تیکه رو کاری ندارم. یکی مثلا واقعا حقیقتا بهت بگه خیلی تو زیادی خوبی. آره. گفتن؟ قند تو دل داب شده. آره دیگه، چون کسی که بهم گفته برام ارزشمند. برات ارزشمند بوده. پارتنرت بوده بهت گفته؟ نمیگی کی بوده بهت گفته؟ الان اصلا رو کسی کراش نیستی؟ در حال حاضر نه. در حال حاضر نه. خواستگار تا حالا برات اومده؟ آره؟ چجوری بوده؟ ببین اینجوری بوده که با مادر پدرم مطرح کردم، اونا هم گفتن نه. به همین راحتی. خب بگو خواستگار نیومده دیگه. اینکه اومده نه اینکه باشه چای خونمون، بیاری. آره نه بابا. نه اینطوری. در همون حد تلفنی. پدر من اصلا نمیذاره؟ تا کی؟ تا وقتی که اون کسی که باید بیاد. اون کسی که پس گفته بود اون کسی نبوده که باید. 100% خواستگار سنتی بوده؟ آره. چقدر کم شده خواستگار سنتی؟ آره تقریبا کم شده. خیلی کم شده. اصلا تقریبا که دیگه 0 شده دیگه خواستگار سنتی. تقریبا نداره. بعد اگه بخوای فکر نکن. مهریه برات اهمیت داره؟ ببین اینجوری نیستم که بگم که مهریه تعیین کننده، حالا چه کم چه زیادش تعیین کننده خوشبختیه. این چه زیاد باشه طرف خوشبخت میشه، چه کم باشه خوشبخت میشه، نه. ولی به نظرم چیزی که خیلی مهمتره اون حقاییه که آدم باید داشته باشه. چه حقی مثلا؟ ببین حق طلاق و اینجور چیزا به نظرم خیلی مهمتره تا زمانی که مثلا اینجوریه که خب دو تا طرف ممکنه با هم دیگه مچ باشن، اوکی باشن، زندگی کنن، ولی خب از یه جایی بعد ممکنه با هم نسازن. حالا به هر دلیلی. خب اصلا شاید طرف مقابل، نه که من صرفا دختر باشم اینو بگم، میتونن راحت جداشن از همدیگه، اذیت نکنن همدیگه رو. به نظرم این خیلی مهمتره. آره ولی خب یه بحثی هم هست دیگه. خب اگه مهریه وسط نباشه حق طلاق اوکی اصلا با دختره، ولی خب اگه بحث مهریه، حالا نه مهریه 5 تا 10 تا سکه،
یه ذره مهریه سنگین‌تر میشه، حق طلاق هم به دختر داده میشه دیگه، طرف بنده خدا همیشه استرس داره. همون یه چیز معقول باشه، نه خیلی کم نه خیلی زیاد. حالا خودت مد نظرت چقدره؟ واقعا تا حالا بهش بهش فکر فکر نکردی؟ نه. مثلا نمیدونی مد نظر پدرت هم چقدره؟ نه واقعا. ازدواج دوست داری؟ ببین به موقعش قشنگه، به موقعش با آدم مناسبش قشنگه، ولی فعلا بهش فکر نمی‌کنم. فعلا جزو برنامه‌ام نیست. خودت فکر می‌کنی موقعش کیه؟ ببین شرایطش پیش بیاد، آدم درستش پیدا بشه، کسی که بتونی واقعا بهش تکیه کنی به عنوان یه مرد. به نظرم بعد واقعا فکر می‌کنی میشه دوست پسر رو تبدیل به شوهر کرد؟ آره. میشه؟ آره چرا نشه؟ چجوری میشه؟ راهکاری دارید که این کارو کنید؟ ببین راهکار اونجوری نه، به نظرم وقتی دو طرف به یه درک متقابل از همدیگه میرسن و دوست دارن که مثلا چجوری بهت بگم، مثلا یک زندگی با همدیگه حاضرن تشکیل بدن، اینقدر به هم علاقه دارن، در اون صورت به نظرم جفتشون دوست نه دارن. مثلا میبینی پسر کیس باحالیه، باهاش در ارتباطی، پارتنرته، تایم زیادی هم از رابطه گذشته و اینکه داری فکر میکنی که چجوری، میدونم چون این اتفاق هست دیگه شما دخترید قطعا تایید میکنید، به این فکر کنی خب این کیس خوبیه، من اگه بخوام باهاش ازدواج کنم. راهکاری دارید که اونو تبدیل به شوهر کنی؟ من ندارم. نداری؟ چون میگم تا حالا بهش فکر نکردم، یعنی جزو اونجوری برنامه هم نبوده. دوستی کسی داشتی که این کارو کنه؟ نه. نداشتی؟ مثلا دوستی داشتم که مثلا از دور با هم دیگه در ارتباط بودیم، ولی خب اینجوری نبوده که بدونم چی کار کرده، میدونی؟ آها ازش نپرسید راهکارش؟ میگم که آخه چون وقتی تو برنامه هم نیست واسه خودم هم اهمیتی نداره دیگه. و حاضری با مادر شوهرت توی خونه زندگی کنی؟ ببین بستگی داره اولا که به چه دلیل باشه، خب یعنی مثلا دلیلش چی باشه، بعدم این که به نظرم اگه دو طرف تو زندگی هم دیگه مثلا چیز نکنن، آره اوکی مشکلی نداری؟ نه مدت طولانی ها، مثلا میگم بستگی به اون دلیله، اون شرایط مثلا حالا طرف تنهاست اون داره. بنده خدا جا نداره هر چیزی، آره اوکی مشکلی نداری. چقدر جالب، چقدر جالب. دیگه داری میگی تنهاست فلان. آخه خیلی ها تن نمیدن به همچین چیزی. بخوای یه رابطه رو تموم کنی چجوری تموم میکنی؟ خیلی نرمال صحبت میکنم با طرف، میگم منظرم ما به درد هم دیگه نمیخوریم یا با هم دیگه حالا کنار نیومدیم. یعنی سرد مثلا سرد بازی در نمیاری که بخوای دیر جواب بدی، نه پیگیرش نشی، میری روکو پوسکنده بهش میگی که رابطه نمیشه. آره ببین کلا آدمی نیستم که چون خودم از این کار مثلا به نظرم جالب نیست، خوشم نمیاد، خودم این کار نمیکنم. و اینکه آره خیلی نرمال میرم بهش میگم دیگه. بعد اگه یکی بپیچونتت، فکر کن مثلا پارتنرت دیشب پیچوندتت، تو فهمیدی، فرداش به روش میاری؟ نه به روش نمیارم، یه جوری میفهمونم که فهمیدم ولی به روش نمیارم واسه دفعه اول. واسه دفعه اول به روش، واسه دفعه اول یعنی به روش نمیاری؟ نه بهش میفهمونم که فهمیدم فهمیدی. ولی نه اونجوری که بخوام تیکه بندازم بهش چیزی بگم، نه. ولی بهش فرصت میدید. آره شاید پیچوندتت خیانت کرده به. در اون صورت نه دیگه. خب تو که اگه من اینو که. فهمیده باشم، خب شاید تا اونجاش فهمیدی که خب تا اونجاش فهمیده باشم من همونو میدونم، ولی اگه بفهمم که خیانت کرده، نه خیانت چون ما رو مهمون داشتیم گفته من خیانت رو میبخشم برای یه بار. دختر بله اینقدر من تعجب کردم. آره گفت یه بار دیگه خب فرصت. بسته شخصیتش طرف داره واقعا، خب یکی اوکی یکی نیست دیگه. آره. من نیستم ولی واقعا تو نیستی. خب من سوالای اصلیمو ازت پرسیدم، خب و اینکه سوال دیگه ازت ندارم. برنامه‌مون اصولا مختصر و مفیده و شما یکی از شرکت کننده های مسابقه‌مونی هستی دیگه. ایشالله هستی دیگه. میبینیمش تو مسابقه‌مون، میبینیمش. بچه‌ها مسابقه‌مون ان شاءالله فکر کنم از یه 10-15 روز دیگه استارت میخوره و عشق میکنید ببینید مسابقه رو. یه مسابقه هیجان انگیز بین رفقایی که تا الان اومدن تو کیسه، خیلی باحاله. حرفی سخنی چیزی چی دست شما در نکنه، عالی ام. دمت گرم. مرسی از آقا شهرام. مرسی از آقا شهرام پایه. آقا شهرام پایه واقعا. مرسی دم شما گرم که نگاه کردید. مرسی دمت گرم. مرسی.